پک خودروهای ایرانی. بچه‌ها ما توی این پکیج 10 تا از خودروهایی که خب نسبتاً بیشتر توی خیابون دیده میشه و اینکه تا حالا هم کسی ندیدم این کارو به این شکل انجام بده، ما اومدیم طراحی کردیم، انیمیتش کردیم، کاملا ریگ شده و قابل حرکت، میتونید توی بلندر ازش استفاده کنید. بعد اینکه من اومدم تمامی قطعات رو خرد کردم که قابل ویرایش بشه، میتونم بگم توی اکثر مدل ها همه چیزش رو میتونید تکون بدید، از فرمون ماشین گرفته تا شیشه ها، در ماشین، برف پاکن، ترمز دستی تا عقربه ها. خیلی با کیفیت انجام شده. در کنار این هم یه افزونی هست به اسم RBC ریگینگ که اینم جلوتر بهش اشاره میکنم و اینکه این مدل ها رو میتونید توی کانال تلگرام من دانلود کنید، لینک رو میذارم تو قسمت دیسکریپشن، اون رو دنبال کنید و این ادان ها هم میذارم توی کانال تلگرام. دو تا افزونه برای ریگ و انیمیشن ماشین توی بلندر وجود داره، یکی که حالت معمولیشه که اکثرا ازش استفاده میکنن، یکی هم که RBC ریگینگ حالت حرفه‌ای‌ترشه. من جلوتر اینا رو بهتون توضیح میدم. خب در ادامه یک توضیح راجع به پکیج و ادان ها بهتون بگم. ببینید اینو که دانلود میکنید، حالا ماشینا اینجا هست، مثلا من 207 انتخاب میکنم، دو تا فایل اینجا میبینید که یکی حالت خامشه، یعنی فقط ماشین و قطعاتش و ریگ نشده، و حالت دوم که حالت ریگ شده است. خب من حالت دیفالتش رو میارم، همه رو انتخاب میکنم، کل قطعات رو و اپند میکنم توی صحنه روی حالت متریالم اینجا. خب ببین مثلا قسمت درش رو میبینیم اینجا، میتونید باز و بسته کنید، اینجا قسمت داخلیشه. و ببین مثلا برای قسمت فرمون اینو میخواید روتیت کنید، اینو از حالت گلوبال بذارید روی حالت لوکال، چرا که اگه بخوام اینجوری اینو روتیشن انجام بدم به این شکل داره چرخش انجام میشه، اما اینو که من خودم تنظیم کردم روی لوکال بر اساس موقعیت اورجین پوینتی که قرار داره میتونید این رو به درستی حرکت بدید. ببین این قسمت هم برای کیلومتر و ایناش وجود داره که این هم میتونید تغییر بدید. بعد قسمت صندوق، کاپوت و هر کدوم از این چرخ ها قابل ویرایش هست. برای قسمت پلوکش هم اینو میتونید از قسمت شیدینگ برید توی این فایلی که دانلود میکنید، قسمت تکسچر، حالا دلخواه میتونید ببرید توی فتوشاپ و اگه خواستین اعداد این رو تغییر بدید. همونطور که گفتم قطعات این جدا جداست و من میخوام توی دوره جلوه‌های ویژه نحوه اینکه چطوری قطعات ماشین به همدیگه وصل میشه که در نهایت اون ماشین رو برای ما تعریف کنه، با کمک یه سری ابزارها و افکتایی که توی دوره توضیح میدم این کارا رو میتونیم خیلی قشنگ انجام بدیم. خب اما برای ریگش دقت کنید که 4 تا چرخی که وجود داره، اسم هایی که باید براش در نظر بگیرید بچه ایناست، حتما اسامیش باید مثلا برای همین چرخ جلو سمت چپ ببین به این شکل تایپ شده، بعد FT که ببین .ft.l یعنی فرانت، FT میشه همون مخفف فرانت و L میشه لفت و رایت، چپ و راستش رو باید در نظر بگیرید. ببین مثلا برای راستش شما R می نویسید و برای پشت هم همچنین. خب این تایپ کردن خیلی خیلی مهمه. ببین من اینجا براتون می نویسم که یادداشت کنید و حتما هم باید درست تایپ کنید، چون اگه درست تایپ نکنید به درستی عمل نمیکنه و قاطی باطی میشه. خب بعد از اینکه 4 تا چرخ اومدید رینیم کردید، میمونه کل بدنه. ببین من کلش انتخاب میکنم، کل بدنه من اینه که در نهایت به این بادیه کنترل نگه میدارم و وصل میکنم کنترل P و میتونم هم کلش رو به یک آبجکت تبدیل کنم، همین که کیپ ترانسفورم رو میذارم که وصل بشه کلا به بادی. ببین الان این میشه یه آبجکت و به همراه 4 تا چرخش. حالا میام و کلش انتخاب میکنم، Shift A، آرمچر و کار، این رو میزنم. این اعدانی هم که وجود داره ریگا کار رو شما باید دانلود و نصب کنید اگه نصب ندارید، اگرم که توی بلندر هست که به شکل یعنی پیش‌فرض توی بلندر هست که هیچی، تیکش رو باید فعال کنید. این اعدان اینجا قرار داره. خب من اینو زدم، بعد ان رو میزنم، میام پایین، کجاست اینها، ریگا کار رو اینجا پیدا میکنم و جنریت رو میزنم. ببین خیلی سریع خودش اتوماتیک میاد و ریگ رو انجام میده. از اینجام تیک ویلز آن وای اکسس رو تیکش رو میزنم، چون از اینجا که من روی حالت پوز مودم اگه عقب جلو کنم با حرکتی که داره انجام میشه، ببین چرخ هم حرکت داره. اگه این تیکش غیر فعال باشه این فقط همینجوری کشیده میشه، پس تیک این هم براش فعال میکنید. خب این از این قسمت هم برای دریفت کشیدن
و قسمت بالایی ببین یک سری هندلر رو براش در نظر گرفته که برای مثلا قسمتی که بخواد ترمز کنه و قسمتی که میخواد تیک آف بزنه و کلا بدنه. مثلا سر پیچ یه پیچ تندی داریم که میخواد بپیچه، این میره به سمت اینور و از اینجا هم میتونید اینا رو کنترل کنید. اما حالت بعدی که حالت پیشرفته تر هم هست، اعدانی هست به نام RBC. این هم میذارم تو کانال تلگرام. این نسخه سالمی هست که میتونید دانلود کنید و ازش استفاده کنید. بچه‌ها حتما همین نسخه رو دانلود کنید. بعد از اینکه نصب کردید توی پنل اصلیش، همین اول کار یه سری ماشین رو خودش از پیش تعیین شده داره، مثل آمبولانس و اتوبوس و ماشین پلیس و تریلی و یه سری ماشینای دیگه. این هم میتونید ایمپورت کنید و وارد کنید. و اینکه کلی پنل ابزار داره که الان توی این ویدیو نمیخوام به همش اشاره کنم، اما توی یک ویدیوی مجزا میخوام کامل بهتون اینو توضیح بدم. خب برای ریگ این ماشین با کمک اعدان RBC، ببینید ما این 4 تا چرخی که داریم، از قطعه‌ای که برای بدنه است برای کل آبجکت میتونم انتخاب کنم. ببین هم میتونم کنترل پی رو بزنم، کیپ ترانسفورم، و آبجکت رو براش پرنت کنم، اما راه بهترش اینه که من بیام کلش انتخاب کنم و کنترل جی رو بزنم به جای اینکه بیام کنترل پی رو بزنم. برای اینکه میاد و یک ساختاری رو دور این ماشین در نظر میگیره برای جاهایی که بخواد تصادف کنه و به یک آبجکت برخورد داشته باشه. خب حالا از قسمت پریست من ادریگ رو میزنم. الان باید بیام پایین و بهش معرفی کنم. ببین اینجا بادی میذارم، همین ویکل بادی، میبینید یک امتی دورش در نظر میگیره و تک تک چرخا رو میام بهش معرفی میکنم، چرخ جلو، چرخ عقب، و ببین فرانت رایت، سمت جلو سمت راست، و برای پشت بک رایت یعنی عقب سمت راست، و تک تک اینا فرانت سمت چپ، بک سمت چپ، عقب سمت چپ، و در نهایت جنرال ریگ رو میزنم. ببین دورش هم براش یه سری از این خطوط و حاشیه که آورده. الان من پلی رو که بزنم، دیدی چه اتفاقی افتاد؟ بدنه میفته روی ماشین. خب این قسمت که مربوط میشه به تنظیمات ریگ ماشین، اینکه زاویه فرمون و چرخش چرخها، چرخش لاستیک ها به چه شکل باشه، و تایرها و پنل های مربوط به اینکه ماشینه چجوری بالا پایین بپره توی جاهایی که مثلا حرکت داریم، مثلا یه جا میپره چجوری این بدنش تاپ داشته باشه، و وزن مربوط به ماشین و سایر قسمت های دیگه که مربوط میشه به دریفت کنترل و کشش کنترل، و آپشن مربوط به نیرویی که از پایین قرار بهش منتقل بشه. خب من الان بهش کنم از اینا کار ندارم، فعلا میرم تو قسمت کنترل. ببین من الان پلی کنم همینجوری فقط میمونه. خب توی قسمت کنترل حالا بر اساس مایل و کیلومتر اینجا قرار داره که من میذارم روی کیلومتر، و مثلا اسپید رو میذارم روی عدد 20، بعد حتما از فریم 0 یا همون 1 آغاز میکنم و پلی رو میذارم. میبینیم که به سمت جلو خودش اتوماتیک حرکت میکنه. اگه اینجا یه خورده کند نشون میده، میتونم تو حالت متریال بهتون نشون بدم. میبینید ماشین در حال حرکته. من تو حالت رندرم داره اینجوری نشون میده. خب همینجوری که داره حرکت میکنه، میتونم از اینجا روی عدد 1 بذارم و این میاد دور خودش دیگه میچرخه، چون فرمون رو به عدد 1 تغییر دادم و با توجه به سرعتی که داره مثلا اینو به 60 کیلومتر در ساعت افزایش میدم و بذارین نوار تایملاین رو هم به 1000 افزایش بدم. خب این اینجوری میاد و دور خودش میچرخه. یه دونه دوربینم اینجا داریم که میتونم از اینجا من نمپد 0 رو میزنم، به این شکل دنبال میکنیم. 2 تا دوربین داریم، یکی هم اینجاست، یه دوربین هم اینور داریم. بعد یه قسمت بریک هم اینجا داریم که ترمز میکنه و میزان شدت نیروش از اینجا میتونید بیشتر و کمتر کنید، و همچنین میزان نیروی فرمون و چرخش لاستیکی که میتونید از اینجا بیشترش کنید.
من اینا رو rest to default میذارم. هر کدوم از اینا رو که تغییر دادین و خواستید که برگرده به حالت دیفالتش، راست کلیک میکنید و reset to default value رو از اینجا میزنید. خب من اینو به 0 وارد میکنم که این دیگه مستقیم برای خودش ببینه، همینجوری که بره دیگه مستقیم برای خودش میره. و اینکه مثلا من اینو به 100 کیلومتر در ساعت افزایش بدم، خب سرعتش قاعدتا بیشتر هم میشه. اینجا الان FPS هم پایینه، من میتونم رو حالت متریال بدم یه خورده روونتر برای من پخش کنه. ببین دو تا نیرو هم اینجا داریم که داونورد فورسه، از اینجا من فعالش میکنم. یکی هم ترکشن کنترل هست. ببین اینا رو باید خودتون بیاد و تست کنید توی فیزیکی که توی حرکت قرار داره. مثلا این قسمت پشتش که دارید میبینید یک نیروی داره از پایین بهش تحمیل میکنه. خب یه گزینه اتوماتیک فورس هم اینجا قرار داره. خب من یه لحظه اینا رو آف کنم. بعد یه پنلی هم این پایین داریم به اسم انیمیشن تاب که میاد براتون کش رو میگیره که خیلی مهمه. من از اینجا دیلیت کاراکتر کش رو میزنم و مجدد که شما پلی کنید میاد و دوباره بر اساس فریمی که توی صحنه دارید براتون کش رو میگیره که از اینجا این نوار نارنجی یا قهوه رنگی که دارید میبینید بیانگر همون کش است که هر بار که شما جلو عقب میکنید دیلیت میشه و از همینجا میتونید دیلیت کنید و برای تایید نهاییش هم باید بیاید پری بک فریم رو بزنید. اما یه بخشی که توی قسمت کنترل وجود داره، یکی قسمت درایوره که همینجا میام اعداد ارقامش رو تغییر میدم. یه قسمتی وجود داره به اسم کنترل پنل که اول ویدیو بهتون گفتم با کمک دسته بازی میتونید انجام بدید. الان من دستم وصل نیست، نشون نداده. ببین من اینو که وصل کنم، اگه دست بازی ندارید با کمک کیبورد میتونید اینو انجام بدید. یه حالت دیگه هم که داره که اینجا باید بیاید همون شیفت A و از قسمت کرو یه دونه پس راه میاریم و بهش معرفی میکنیم که اینجا بومرنگ رو میذاریم روی همون خطی که مثلا اینجوری براش ترسیم کردیم. خب این برای اون قسمت. یکم که قسمت مربوط به کیبورد بذارینم بهتون بگم. قبل از اینکه من استارت رو بزنم دقت کنید که توی پنل مربوط به RBC انیمیشن حتما از این قسمتی که مربوط میشه به بیک کردن روی پلی بزنید و بعد بیاید روی استارت بزنید. حالا با کمک W میتونم برم جلو، D میچرخه، عین همون بازی کردنه بچه‌ها. S برمیگرده عقب و دنده عقب میره. ببین الان من با کمک کیبورد دارم این انیمیشن رو انجام میدم، اینجوری میاد و میچرخه و رانندگی انجام میشه. خب یه سری نیروها اینجا بهتون گفتم وجود داره، اینا رو بزنید. بذار یه لحظه من اینو کنسل کنم و این دوتا نیرو رو براتون فعال کنم. اینجا یه بار دیلیت رو بزنیم، پلی و استارت. خب اینو باید بیاد خودتون تست کنید. ببین اینجا من دوتا نیرو فعال کردم میاد و بهتر عمل میکنه. میبینی دیگه اون سر نمیخوره با کمک همون داونورد فورس و اون ترکشن کنترلی که وجود داره. خب این رو هم من کنسل کنم و دیلیت بیک رو بزنم. یه دونه میمونه مربوط به گیم. خب من کنترلر رو بذار وصل کنم و روشن کنم براتون. خب ببین به محض اینکه وصل کردم اینجا پیدا میکنه کنترل شماره 1. خب دوباره میام بذار دوربین رو بذاریم روی این یا نه بذاریم روی این یکی. بذار اینو یه خورده دورش کنم. خب بعد اینجا هم که تنظیمات مربوط به اینا دارم. ببین توی پنل بچه‌ها با کمک دسته میخوام برم اینو. من اینجا بذار اینا رو چیز کنم و یه دونه پس پلی داریم. قبل از اینکه بخواید شروع کنید بعد اون پری فریم برای مربوط به بیک کردن پلی اینجا رو بعد بزنید و بعد بیاید اینجا استارت رو بزنید. خب من پلی رو میزنم و بعدش روی استارت. خب با کمک دسته همون چیزی که دقیقاً بذار ببینم این ترمزش با با ایکسه. آره ترمزش با اینه.
بعد سرعتتون هم اگه خیلی زیاد بشه بعد یهو بپیچید، احتمال اینکه چپ کنه، چون من یه بار تست کردم چپ میکنه. بذار من اینا رو من غیر فعال کنم ببینیم نتیجهش چی میشه. پلی. آره این اینجوری سر میخوره. خب بذار من اینو فعال کنم. بچه ها این ترکشن کنترل رو برداشتم، این یه جا همینجوری میرفتم یه لحظه وای میستاد. اینو باید تست کنیم ببینیم چجوری میشه. خب استاپ. بعد از اینکه تمام شد سیو رو میزنید دیگه، این براتون ببین سیو میشه. بذار من از این حالت دوربینم خارج بشم. تمام انیمیشنی که انجام دید با کمک، حالا یا با کمک دسته بازی یا با کمک کیبورد، خب با دسته انجام بدید راحت تره. حتما پس سیو رو میذارید که کشه این بیک براتون سیو بشه. ببین الان برای من سیو شده. خب میام پایین، باید بیاید و بیک تو کی فریم رو بزنید. ببین من الان میزنم و این رو انجام میدم، میبینیم که یه خطایی میده. من روی این قرمزه میزنم، اینجا توضیح داده که خطای برای چیه. ببین یه دونه کجا من خونده بودم، یه آمبولانس نوشته بود. اینهاش. ببین یه کلمه آمبولانس اینجا وجود داره که شما باید بیاید، این تنها باگی که این اعدان داره، البته یه باگی دیگه هم داره، اینو شما باید بیاید تایپ کنید اینجا. بذار برم بالا. آره اینجا من تایپ میکنم توی RBC ریک. خب درست نوشتم؟ آره شما باید همین آمبولانس اینجا تایپ کنید. خب روی بقیه‌اش هم اعمال شده. کشه پریده یا هست؟ هستش. خب اوکیه. حالا اگه بیام و بیک تو کی فریم رو بزنم مشکل حل میشه. میبینیم که کلش رو برای ما بیک گرفته. کلش که یعنی تا جایی که انیمیشن رو انجام بده. ببین حتما برای اینکه بخواید خروجی رو بگیرید حتما اینجا توی نوار تایملاین باید به شکل زرد کی فریم ها براتون ثبت شده باشه. اگه ثبت نکنید، مثلا بخواید رندر بگیرید و نمیدونم خروجی رو انجام بدید، اولا که اینجا دونه قسمت اکسپورت تب وجود داره، حتما که باید اینجا بیک رو بگیرید که اینجا توی نوار تایملاین بهتون نشون بده. و اگرم اومدید همینجا توی همین فضا، توی همین صحنه سه بعدی اومدید رندر انیمیشن رو گرفتید، اگه پرید بیرون یه راه داره که اینم باز همون باگی که دومین باگی که بهتون گفتم. ممکنه که شما توی این صحنه بخواید رندر انیمیشن بگیرید، مثلا تا 10 فریم براتون بگیره، بعد خطا بده کرش کنه بندازه شما رو بیرون. راهی که وجود داره برای حل این مشکل اینه که شما بیاید از قسمت اکسپورت تب بیاید و من میذارم روی فول سین که کل صحنه رو براش در نظر بگیره. بعدش میرم توی جایی و یه حالا نیو فولدر اینجا اکسپت رو میذارم، روی اکسپورت میذارم که اکسپورت برای من گرفته شه. یه خورده طول میکشه، یه چند ثانیه، 10 ثانیه، 15 ثانیه طول میکشه و بعد اکسپورت رو میگیره. حالا توی این نیو فولدری که من اکسپورت گرفتم میتونم وارد بشم و همین صحنه رو به شکل بیک شده داشته باشم. میتونم رندر انیمیشن رو بزنم، دیگه اونجا کرش نمیده، خطا نمیده. الان اکسپورت شد دیگه خطا نمیده. موقعی که بخوام رندر رو بگیرم خطایی دیگه در کار نیست. خب اینم بهتون گفتم. بعد یه دونه من کیوب بیارم، اینو بذارم اینجا، بهش میام و اکتیو کالیژن رو میدم. الان من پلی کنم فکر کنم چون ما یه دونه بیک گرفتیم باید بیایم و اینو مثلا اینکه حذف کنیم. آره چون یه بار بیک گرفتیم این بیاد پایین. ببین برای اینکه این رو به عنوان یک جسم بشناسه رنگش هم تیره کنیم. نه بذار یه رنگی بذاریم که قشنگ معلوم باشه. خب پس همینجا اکتیو کالیژن. بعد روی پلی کنترلم خاموش شد. استارت. خب این الان بره، ببین اینو دیگه الان میشناسه به عنوان یک جسم. بذار برگردیم عقب. اینم از این. بذار یه چند تا بیارم.
اینو بذارم اینجا. اینم خودش تنظیماتی داره، میتونید وزنش، اینکه این اجسام سنگین باشه و ماشینه بهش بخوره، آیا با چه شدتی و اینکه چقدر سبک باشه، چقدر پرت بشه، اینا رو از اینجا میتونید تنظیم کنید. و همچنین همین قسمت ماهیتی که بخواد اون شیپش مثلا روی مش باشه که بخواد قشنگتر تشخیص بده. خب ولی خب یه خورده اینو سنگین میکنه. اینو من بخوام روی مش بذارم، بذار یه امتحان کنیم اینجا. من روی پلی و بعدش روی استارت بزنم، حالا یه تست کنیم. آره الان یه چند تا بیشتر شد، یه خورده مثلا سنگین ترش کرد. دقت کنید برای این که چقدر وول میخوره. بزنم روی استاپ. برای اینکه به عنوان یک جست بشناسه، حتما به این نکته دقت کنید که ببین روی بدنه ماشین باید ما این ترسیمی که اون حجمی که روش قرار داره رو باید ببینیم ما، که به عنوان یک کالیژن از نوع اکتیو کالیژن اون رو باید بشناسه. خب یه دونم پسیوه که این حالتی هستش که بهش بخوره دیگه این پرت نمیشه، حالت سفتیه که ساکنه. یعنی مثل همین حالتی که الان روی زمینه، الان این ماشینی که روی زمینه، این پلنی که الان روی زمینه، این به عنوان یه دونه پسیو داره شناسایی میشه که اینو میخورن بهش دیگه ازش رد نمیشن. و برای ثبت کردن انیمیشن هم بهتون گفتم باید حتما بیک رو بگیرید و اینکه منتظر باشید من توی یک ویدیوی دیگه مفصلا راجع به این ادان و پنل هایی که مونده، یه سری آپشن هایی که قرار داره، مثلا ما یه دونه زمین درست بکنه حالت تپه‌ایه. خب بعد من میام این ماشین رو به حرکت در میارم، میخوام که اون زمین رو هم تشخیص بده به عنوان حالت تپه‌ای که داره. وقتی که داره روی زمین حرکت میکنه، اون ناهمواری، اون پستی بلندی که روی زمین هست رو به راحتی و به خوبی تشخیص بده. خب منتظر باشید، من توی ویدیو مختص به خودش اینو بهتون حتما کامل توضیح میدم. فقط من توی این ویدیو اومدم که یک معرفی کرده باشم و اینکه اون پک خودروها رو بهتون گفته باشم. اونو میتونید از کانال تلگرام دانلود کنید.